بیا بریم گناش کردن. به خدا همین الان داره دستام میلرزه. میگم بهت پاشو. من نیمیام، پشیمون شدم. گوه خوردی پشیمون شدی، بلند شو ببینم. بیا بیرون میگم. بیا بیرون ببینم. بیا بیرون بهت میگم. چی آقا چه خبرته؟ چی شده؟ بابا من نمیخوام یکی مثل خودم پس بندازم. به کی بگم؟ به خدا حرومه. حروم کیه؟ حروم چیه؟ حروم منم. حروم زندگی منه. حروم اون زندگیه که بچه‌م مثل من بخواد بکنه. ببین وضعیت منو. میخوای یکی بیارم که من باباش باشم؟ من سگ از پس زندگی خودم بر نمیام، بعد بخوام آینده بچه‌مو تامین کنم. بابا من نمیتونم، نمیکشم. همین الان که زندم خیلیه. اون وقت یکی رو بردارم بیارم که 4 تا بچه پولدار اوزگلو ببینه، حسرت بخوره که با پول باباشون هر چی خواستن داشتن، بعد بره زیر دست همونا کار کنه، دونه دونه موهاش تو 20 سالگی سفید بشه که مثلا من بگم بچه دار شدم میخوام 100 سال سیاه نشم. آقا جون مادرت کی از زندگیش راضیه؟ شما راضی؟ نه والله. کی راضیه؟ بابا ما یه سری آدم مرده ایم که فقط داریم نفس میکشیم.